خب سلام، ما میخوایم امروز بازی کریستوف کلام با نوربرت فرایدریش رو تو سال 2011 تو تورنمنت روگانس لاتینا براتون ارائه بدیم. همونطور که میبینید یه پوزیسیون داریم که اینجا وزیر تو خونه H6، دوتا از تو خونه J4 و H4، فیلم تو C2 و از اون طرف هم اسب سیاه تو B6 و B8 با یه فیل تو C8 و دوتا رخ تو E8 و A8. خب همونطور که می‌بینیم متریال هم مساوی هست و چیزی نه سفید جلوه نه سیاه، ولی خب سفید از نظر پوزیشنی خب برتری خیلی واضحی داره. سفید الان با یک وزیر و دو سوار سبک، یعنی همون دوتا اسب حمله کرده به جناح شاه سیاه که حمله خوبیه دیگه که میتونه در آینده رخ E1 و مهرهای دیگه به حمله اضافه کنن و کار سیاه رو تموم. خب حالا بریم بازی رو ببینیم. از این پوزیسیون شروع شده و حالا حرکت اول بازی با یه حرکت غافلگیر کننده شروع میشه. اونا حرکت درخشان اسب در J6، حرکت با علامت. خب سفید در اینجا اسب در J6 میزنه. قطعا وقتی شما دروازه اسب در J6 میزنید خب باید قطعا ادامهش رو ببینید. پس من یه محاسبه 5-6 حرکتی نیاز داره که حرکت اسب در J6 رو ببینید. حالا بیایم ببینیم چی میشه اگر سیاه بیاد با پیاده بزنه تو اسب. اگر سیاه با پیاده بزنه تو اسب، ما با وزیر میزنیم تو پیاده کیش، شاه میاد خونه F8 با اسب میزنیم تو پیاده. همونطور که میبینید اینجا تهدید وزیر J8 کیش، شاه بالا و به همینطور وزیر J7 کیش ما تو داریم که اگر هم دقت کنید سیاه هیچ راهی برای جلوگیری از این مات نداره. حتی اگه سفید بخواد میتونه رخش هم از طریق E3 F3 به جریان بازی بیاد و کار سیاه در این پوزیسیون تموم شده است. بله برگردیم به خب حالا برمیگردیم به پوزیسیون اولیه، جایی که اینجا با اسب همون که زمین با اسب تو پیاده. بله خب حالا اینجا سیاه برای اینکه چون سیاه هم بالاخره بازیکن خوبیه و نمیاد همچین اشتباهی رو بکنه که با پیاده بزنه تو اسب، بنابراین اینجا این مهره رو که اینجا باز میشه با اسب بزنه تو فیل رو میزنه. بله خب سیاه یه مهره حمله کننده سفید رو از جریان بازی خارج میکنه که حرکت خوبی به نظر میرسه. سفید در بازی اصلی حرکت H در J4 رو زده که از نظر انجین ها حرکت بدی بوده. حالا اینجا حرکت خیلی جالب، حرکت اگه میخواید فکر کنید این پوزیسیون حرکت اسب J4 بوده با دو علامت. چرا اسب J4 ترکیه؟ اصلا فیل رو نمیخواد بزنه، اون فیل براش انگار مهم نیست. یک اینکه حالا ستون رخ رو باز میکنه برای حمله روی شاه، یکی که اسبش اومده روی H4 تر اسب F5 رو داره و تهدیدهای زیاد دیگه. خب حالا اینجا اگر حالا برگردیم به وضعیت اصلی، یعنی اینجا سفید اومده با پیاده زده تو فیل. اینجا سیاه حرکت H در J6 رو بازی کرده که الان می‌بینید وضعیت سیاه که خود بهتر شده، ولی وضعیتش باز هم یه طوری تموم شده است دیگه، چون داره رخ به خونه E3 H3 و حالا شاید هم F3 بیاد و بازی رو تموم. خب حالا اینجا سفید حرکتش نسبتاً واضحه و میاد وزیر رو میزنه توی پیاده با کیش. خب اینجا اگه سیاه شاه H8 کنه که یه طوری دیگه اصلا بلاده رو بازی تمومه و حرکت رخ E3 و H3 دیگه تمومه، نمیشه از ما جلوگیری کرد که در بازی اصلی شاه به خونه F8. خب حالا سفید تهدیدهایی داره، مثل به عنوان مثال آوردن رخ تو خونه E3 که در بازی اصلی هم این انجام شده. حالا تهدیداش میتونه با حرکت‌های رخ X3 و رخ H8 باشه، یا میتونه رخ E3 با طرح رخ F3 و بعدم حرکت دادن پیاده J5 و استفاده کردن از آچمزی شاه. سفید در اینجا حرکت رخ E3 رو انجام میده که حرکت طبیعیه، ولی حرکت بهتری که سفید میتونه انجام بده اینجا حرکت J5
J5 با طرح چیه؟ باز کردن ستون F علیه شاه سیاه که دیگه اگر حالا دروازه اصلی انجام نشده و اگر دیگه سیاه اینجا پیاده رو میپذیرفت سفید با رخ بازی رو تموم کرد. بعد نگردیم به بازی هستیم که رخ اومده ایست. حالا توی این وضعیت همونطوری که میبینین وزیر رو سیاه میاره ده7 خیلی حرکت نرمالیه. خب ولی حالا اینجا میاد برای که بیاد یا اینجا یا اینجا بیاد دفاع کنه. ولی یکی از حرکت هاییه که میتونه بازی کنه، ولی تو بازی هسته رخ E7 میکنه، یعنی میاد میگه آقا تو بیای پیاده رو بگیر، من میخوام شما از این ور بیام در برم. و رخ E7 حرکت خوبی بوده که در بازی اصلی انجام نشد. اینجا حرکت وزیر E7 انجام شد در بازی اصلی. اینجا سفید حرکت J5 رو بازی میکنه که به منظور باز کردن ستون هستش. خب اینجا اگر سیاه بیاد بزنه طبق همون چیزی که ما دیدیم رخ میاد F3 پیش میده و یه جوری سیاه باید وزیر رو بذاره و دیگه تسلیم و مات. بنابراین قطعا سیاه همچین چیزی رو قبول نمیکنه. سیاه اینجا حرکت وزیر J7 رو بازی کرده در بازی اصلی. خب قطعا اگه سفید بپذیره وزیر رو که یه سوار عقب رو قطعا بازی رو خواهد بود. خب سفید در بازی اصلی وزیرش گذاشته تو خونه F5 با طرح چی؟ رخ H3 و رخ H7 که در تصویر وزیر F5. خب ادامه بازی همونطوری که میبینیم اومدیم اینجا این پیاده آشمز شده و یه جوری این پیاده الان یکی از نقطه ضعف‌های سیاه. حالا بیایم با هم ببینیم که اگر سیاه بخواد با وزیر بزنه تو پیاده چه اتفاقی میفته. اگر بیاد بزنه وزیر میاد اینجا ستون رو میخواد ببنده، رخ هم میاد اضافه میشه و یه جوری تقریبا کار سیاه تمومه. سیاه خب نباید در پیاده. خب نوبت به سفید در بازی اصلی حرکت سیاه در بازی اصلی حرکت رخ A7 رو بازی کرده که سفید هم حرکت رخ H3. خب طرح سفید یه طوری J6 RH7 که بتونه حالا یه سوار یا یه رخی بگیره که اگه سیاه در اینجا بازی اشتباهی میکرد مثل همون پوزیشن قبلی وزیر در J5 میزد ما RH8 پیش میدادیم. اگه شاه J7 بیاد که وزیر H7 مات خواهد شد. بله اگه خب به خونه E7 شاه بیاد با وزیر H7 همراه باز هم که اونجا دیگه یه رخ رو میگیره با حرکت رخ در E8 شاه در E8 و وزیر در A7 دیگه برتری سفید کاملا مشخصه و دیگه سیاه باید تسلیم شدن این پوزیسیون. برگردیم به پوزیسیون جایی که حرکت وزیر در J5 اشتباه و یه طوری میشود گفت بلانده. سفید در بازی اصلی حرکت شاه J8 رو انجام داده برای اینکه از ستون و همینطور آچمزی بیاد بیرون، چون اگر هر حرکت دیگه ای انجام میداد یا ما با پیاده رو میرونیم J6 بعدم رو خود میذاشتیم H7 کار سیاه در از تموم میشد. خب سفید هم در بازی اصلی در F6 زده و سیاه اینجا تسلیم شده. چرا؟ چون دیگه بازی واقعا تمام شده است. حرکت رخ G سر رو چطور میشه جلوشو گرفت. حالا پیاده F6 خودش پیاده رونده است که قطعا میتونه به وزیر تبدیل بشه. طرحهای بسیار دیگه مثلا رخ G3 رخ F3 و همینطور مثلا رخ J5 رخ H5 رخ J5 و اینجا دیگه سیاه تصمیم. با سلام، من آرژه اسماعیلی هستم. درس امروزم
مسیر غیر استاندارد برای روح. اینجا بازی مینزومیش و مارشال رو داریم که الان در حال حاضر نوبت با سیاه میخواد این رخش رو به جریان بازی اضافه کنه و بتونه رو این پیاده ای فشار بیاره و در آخر بازی این رخ بهش کمک کنه. سیاه در حال حاضر با یه مسیر جالب روبرو میشه با طرح رخ آهف رخ ای7. یعنی فشار بر روی پیاده ای4. فشار بر روی پیاده ای4 که پیاده دفاع کننده یعنی از ای4 دفاع نمیشه، عملا میخواد رو اون پیاده که دفاع نمیشه فشار بیاره. B6 با طرح رخ آهف رخ ای7 و سفرم اینجا فیل رو میاره و F4 که بخواد که بدونه نداره رخ تربیت آهفت رو در سساد بشه. اینجا حالا رخ آهفت میاد بر روی این پیاده فشار میده و اینجا فیل H2 میاد فیل H2 و اینجا حرکت رخ ای7 انجام میشه. خب اینجا در این حالت سیاه وضعیت بسیار خوبی داره، از لحاظ متریال مساوی هست و الان ساختار پیاده سیاه هم بسیار خوبه. ساختار پیاده سفید این پیاده به عقب مونده است، میتونه تو آخر بازی بهش فشار بیاره و فعلا هر دو شاه امن در حال حاضر. و اینجا خب اسب دید میاد یه دفاع به روی ای4 اضافه میکنه. این بازی از چه شروعی به وجود اومده؟ به نظرت از بنونی بوده، درسته؟ 3-4 اسب F6 D4. در ادامه ساختار پیاده‌ای که داریم می‌بینیم ساختار پیاده‌ای بنونی هست که سیاه آ6 به 6 کرده و طرحش به 5 هست. اسب D2 برای سفید طرح رایجی هست و دوست داره اسب رو به خونه C4 ببره و خب یکی از دلایل دیگه هم اینه که بتونه F3 بکنه برای پیاده E4 یه دفاع بذاره. یعنی که استاد در غیر اون حالت اسب 3-4 F4 آماده بشه برای پیاده مونده. دقیقاً. و اینجا این بازی به همین جا قطع میشه بریم بازی بعدی. تا همینجا توضیح داده بود بازی رو. این دوم شما مارشال آره. خب این بازی پانو
سیفونتس این بازی کمانو سیفونتس بازی با در حرکت با سفید. خب اینجا ما بازم یه رخ غیر فعال داریم که میخوایم بازم به بازی اضافه کنیم مثل مثال قبلی. اینجا حرکت رخ عادی با طرح رخ ای رو بیاد روی این پیاده فشار بیاره F4 بدون ستون رو باز کنه و کل ستون ای رو برای خودش کنه و اینجا اون رخ آدو رخ آب به پیاده F هم F2 دیگه پیاده F آره F رخ آب به 8 اومده جلوی یعنی این کار کنه جلوی این آچاره رو سعی کنه بگیره یا به 4 کنه اینجا. خب نباید باشه. خب اینجا اینجا حرکت خیلی خوب افشار انجام میشه طبق اون طرحی که کلا سفید داشت و میخواد این ساختار پیاده‌ای سیاه رو خراب کنه. حرکت سفید برای اینجا ای در F4 ای در F4 در F4 و حرکت D6 حرکت D6 اینجا بازم تموم میشه این پوزیسیون و بازم حالا برتری یه کوچولو یه خورده‌ای برای سفیده چون رخ‌های فعالتری داره سواراش فعالترن. الان اگرم بخواد این فیل با این فیل تعویض بشه این فیل در قطب بسیار خوب قرار داره به اسب نشسته نمیذاره این پیاده رونده بشه در اون صورتی که وزیر در اینجا باشه و این پوزیسیون. امروز میخوایم درس نقش سوارها و پیاده‌ها در حمله به شاه قلعه رفته حریف رو با هم دیگه بخونیم و وضعیتاشو بگیم. اولین بازی که آماده کردیم بازی فاکس و باور توی واشنگتن سال 1901 که توی این وضعیت نوبت حرکت با سفیده و سفید اینجا حرکت اسب D4 انجام داده که به خودی خودش حرکت درستی نیست و صرفاً روی این قضیه داره این کار انجام میده که سیاه اسب رو بزنه. ولی اگر این کارو نکنه که به فرض بهترین حرکت سیاه اینجا زدن پیاده B4 با اسب خودشه که اینجا سفید باید با پیاده پس بگیره و بعدش وقتی که اسب میزنه وزیر میاد این وزیر باید حرکت کنه و بعد از اینکه پیاده دفاع کنه سفید دیگه هیچ برتری نداره و یه پیاده هم عقبه و این پیاده‌ش هم ایزوله تا به شدت ضعیف. پس به طور کلی می‌بینیم که این حرکت کلا خودش غلط بوده اما ایده‌ای که داشته برای قربانی دادن فقط در صورتی میتونسته درست باشه که سیاه قربانی رو بپذیره. حالا اینجا سیاه هم قربانی رو پذیرفته که کل هدف قربانی دادن اسب توی C4 این بود که قطر A2 به G8 رو بتونه یک مقدار بازتر کنه. اینجا قربانی وزیر در G6 رو سفید انجام میده با این هدف که یه اشتباهی رو اینجا انجام دادم رخ باید اینجا این اسب رو میزنه و اینجا دیگه سفید سیاه تسلیم میشه به خاطر اینکه با هر حرکتی که بخواد انجام بده در هر صورت میبازه. اگر بخواد که با پیاده H بزنه وزیر رو با اسب میزنه و تهدید مات در رخ درش هست میاره
حالا اگر با پیاده F اسب رو بزنه اینجا تاثیر باز شدن قطر رو می‌بینید. فیل میزنه توی C4 شاه باید بره F8 برای F8 ماتش میکنه. حالا اگر که با پیاده F بزنه اگر با پیاده F بزنم تقریبا همین اتفاق میفته، فقط این بار وضعیت یه مقدار ترتیب حرکات جابجا میشه. اول با فیل کیش میده، وقتی که فرق نمیکنه اگه این طرف بره، اگر این طرف اگه بره H8 که از طریق G6 خودش متعدی شه، اگر هم بره F8 دوباره میزنه ستون باز میشه و رخ میره H8 مات. این از وضعیت اول که دیدیم. وضعیت دوم خیلی بازیه که خیلی یاد دیدم، بازی معروفیه، بازی مارشال مقابل لویتسکی سال 1912. وضعیتی که توی این بازی به وجود اومده این حرکت، این وضعیتی که نوبت حرکت با سیاهه و اینجا مارشال حرکت رخ چیشو انجام میده، به وزیر میشینه، وزیر لویسی باید حرکت کنه و یه خونه جابجا میشه از H5 میره J5. حالا اینجا این اجازه رو میده که رخش رو توی H3 قربانی کنه و فیلو بزنه. قاعدتا نداره فیلش رو با پیاده رخ بزنه و پس بگیره، چون چنگال میخوره و وزیرش رو از دست میده، پس نمیزنه، کار نمیکنه. با رخ میشینه به وزیر تو خونه C5 ولی اینجا این باز خودش اجازه یه قربانی وزیر دیگر رو میده، وزیر J6 که اینجا سفید تسلیم میشه و دلیلش هم اینه که فرقی نمیکنه دوباره چه با وزیر بزنه، چه با پیاده F بزنه، چه با پیاده H بزنه، در هر صورت میبازه. اول با پیاده F رو ببینیم که اگر که با پیاده F بزنه از ای رو کیش و بعد رخ رو سیاه میزنه و سفید مات میشه. اگر با پیاده H بزنه که این دوباره خود اسپیدو در جا شاه سفید مات میکنه. اگر هم با وزیر بزنه اینجا دیگه مات نداره، اما سیاهی سوار جلو میفته، شاه میره اینجا دوباره اسب رو با کیش میزنه. دقت کنید که نداره بزنه چون با پیاده H آشمزه و اگر هم F بزنه دوباره مات میشه. پس شاه مجبور برگرده، حالا اینجا یکیش دیگه شاه برمیگرده و اینجا دیگه رخ رو بلند میکنه، به فرض میذاره H6 و سیاهی سوار و یه پیاده جلو و غالبا توی این آخر روز برگرده. وضعیت سوم بازی آلخین با سوپیکو سال 1945 توی تنریف که یه بازی چشم بسته بوده که آلخین با چشم بسته داشته بازی می‌کرد مقابل سوپیکو که وضعیت رو
بله خب اینجا بعد از چند حرکت بعد از 15 حرکت وضعیت به یه هم چیزی تبدیل شده و نقاط حرکت با آلخینه که مهره سفید رو داشته و یادتون نره که آلخین داشته با چشم بسته این بازی رو انجام میداده. اینجا یه مثال خیلی مشابهیه به بازی با دو تا بازی قبلی که دیدیم و اینجا آلخین وزیر شده توی J6 دوباره قربانی میکنه. به خاطر اینکه الان اگر بخواد با رخ J8 دفاع کنه اول اینو ببینیم به جای اینکه قربانی رو بخواد بپذیره چون اونها هم در صورت به ما منجر میشن. اگر رخ J8 کنه وزیر در چپ میزنه و وقتی که وزیر رو بزنه شاه سفید رخ F3 مات میکنه حریفو. پس دفاعی هم نداره به اون صورت. حالا اگر که با پیاده H بزنه دوباره رخ F3 در جا مات میکنه. پس با پیاده H هم نداره بزنه. اگر با پیاده F بزنه هم دوباره تقریبا همون اتفاق میفته، فقط اول سفید با اسب پیاده رو میزنه و اسبش هم قربانی میده. بعد از این حرکت حالا اینجا رخ H3 دوباره مات میشه. می‌بینیم که هر سه تا بازی اروپایی تقریبا مشابهی رو دنبال کردن. یه بازی 4 رو میرم آماده کردم که اون الگوش کاملا فرق میکنه با اتفاقاتی که این سه تا بازی افتاده. بازی برونشتاین در مقابل کوتوف سال 1946 در گرونینگن. این وضعیت رو من از یک حرکت قبل نشونتون میدم. اینجا نقاط حرکت با مهره سیاهه که حرکت درست اینجا رخ C4 میده که اجازه ورود رخ C1 سفید رو به عرض 8 نده و رخ‌ها رو تعویض کنه، چون همدلن هم رخ A8 ممکنه در سرساز بشه در نمبر سیاه، ولی این کار نمیکنه. میره دنبال پیاده زدن و میزنه توی B4 که خب این کاملا غلطه. اجازه رخ C8 رو به سفید میده که تهدید رخ چشماتو داره. اینجا سیاه خب فقط یه راه داره، اونم اینه که وزیرشو از خونه J6 برداره تا یه راه فرعی برای شاه ایجاد کنه. وزیر رو E5 قرار میده و سفید رخ چشم کیش میده. وقتی شاه به J6 میاد حالا اینجا پیاده F رو میرونه و F5 کیش میده. اینجا تنها حرکتی که سیاه داره اینه که با پیاده F5 بزنه. اینجا قربانی وزیر در H6 سفید انجام میده و خب با شاه که نمیتونه قاعدتا بزنه مجبور با پیاده وزیر رو بزنه و قربانی رو قبول کنه، هیچ راه دیگه‌ای نداره. اینجا رخ A8 وارد عمل میشه، میاد J8 و مات. شایان میرخانی هستم و امروز قراره چند تا از پوزیسیون‌های فصل 9 کتاب هنر حمله به هنر حمله در شطرنج اثر ولادیمیر ووکوویچ رو براتون توضیح بدم. فصل 9 در مورد حمله به فیل فیانتو یا در واقع فیل دوش هست و خب در واقع ما برای حمله به فیل فیانتو دو راه کلیدی داریم. اولیش حذف فیل فیانتو و حمله پیاده‌ای اچ که در این بازی انجام شده و ستونش باز شده. اینجا نوبت حرکت با سفیده و در واقع دو رخ خودش رو قربانی میده تا فیل فیانتو رو حذف کنه. رخ H8 مجبوره با فیل بزنه، رخ در H8 و شاه در H8 وزیر H1. اینجا از H7 یکی از گزینه هاست و گزینه های بعدی هم زیاد جالب نیستن. اگر شاه G8 کنه با از F6 و سپس شاه G7 و وزیر H6 به مات منجر میشه و اگر همین الان شاه
G7 کنه وزیر H6 شاه G8 و از مجبور با وزیر بزنه و خب بازنده است. به همین دلیل از H7 میکنه، از F6 و در واقع دلیلی که سفید اینجا میتونه از F6 کنه اینه که دیگه فیونکتو داخل G7 نیست و خونه‌های سیاه رنگ جناشا خیلی ضعیف شده. از H7 از F6 شاه ها اگر بیاد خونه G6 وزیر H6 و سیاه در واقع در این وضعیت بازنده است در فرم‌های مختلف و خب پوزیسیون بعدی باید بچینم. خب در این پوزیسیون نوبت حرکت با سیاهه و در واقع هدف سیاه اینه که زنجیر پیاده‌ای H2 G3 رو نابود کنه و از ضعف شاه استفاده کنه با حرکت دختر H2 شاه اگر بزنه از G4 شاه برگرده و فیل در G3 رخ ایدو اگر سفید هر ادامه دیگه هم دنبال کرد به خاطر ضعف خونه های متناظر F2 و H2 باز هم منجر به باخت میشد یا در واقع the corresponding forward points باز هم منجر به باخت میشد و بعد از رخ ایدو وزیر H4 از F1 فیل F2 با رخ میزنه با وزیر بزنه شاه H1 و در واقع وزیر B2 سفید مجبوره که یا رخ خودش رو بده یا وزیرش رو بس یا برنده. امروز از کتاب آرتور جلد اول فصل 23 تاکتیک با اسب بخش دوم رو میخوام باید رو توضیح کنم اون درس رو. تاکتیک با اسب به دو قسمت تقسیم میشه، یکیش حمله جناحی یا همون حمله دوگانه و حمله به شاه مخصوص شده با کمک اسب. بعد از مهره وزیر که در حمله جناحی بسیار خطرناکه، مهره اسب خطرناکترینه بعد از وزیر در حمله جناحی. و منظور همون حمله دوگانه یا چند باره و مهره اسب ما توی این فصلیت میگیریم که چه امکانات و باش میتونیم در بازی چه امکاناتی به دست بیاریم و بازی رو به برد برسونیم. بیشتر شطرنج‌بازان مخصوصا شطرنج‌بازانی که کم تجربه حرکت با اسب و حمله‌های دوگانه اسب رو نادیده میگیرن و به همین جور منجر به باخت میشه. یک نمونه از حمله جناحی رو یا همون حمله دوگانه رو واسهتون دیدم که میتونید ویدیو رو استاپ کنید و فکر کنید یا اگر نتونستید اینجا الان بهتون میگم. اینجا حرکت F4 بازیکن سفید انجام میده که مجبور میکنه بازیکن سیاه رو که با وزیر بزنه، چون اگه فکر کرده باشید چون اگه با شاه بزنه اینجا حرکت اسپیدا انجام میشه و حمله دوگانه و وزیر از دست میره، پس مجبوره که پیاده F4 رو با وزیر بزنه.
اینجا باز حرکت اصلی دو رو انجام میدیم که حمله میکنیم به وزیر خونه F4 که چند تا لاین بیشتر بازیکن سیاه نداره. چند تا حرکت که برای مثلا مثل وزیر E3 و وزیر H2 که هر دوشون با حرکت از E4 حمله دوگانه انجام میشه و وزیر از دست میره. یک حرکت از حرکت وزیر F1 که باز هم با حرکت از G4 بازیکن سیاه میبازه، چون چه حرکتش رو ببره خونه F5 چه ببره خونه D5 با حرکت از P3 حمله دوگانه انجام میشه و وزیرش رو از دست میده. اگر اینجا حرکت درست و طولانی تر کردن بازی حرکت وزیر F8 که نمیذاره که حمله دوباره انجام بشه در این منطقه. اینجا ما حرکت اسب G4 رو باز هم انجام میدیم و بازیکن سیاه دو حرکت بیشتر انجام نمیتونه بده. یکی اینکه یا شاهش رو ببره به خونه F5 یا شش رو ببره به خونه D5. اگه شش رو ببره به خونه F5 اسب به خونه D4 میادش و چه شاه به خونه F4 بیاد چه پیاده در J5 بزنه از در E6 میخوره و حمله دوگانه و بازیکن سفید میبره. پس حرکت شاه F5 حرکت بعدیه و حرکت شاه D5 رو انجام میده و اینجا حرکت فوق‌العاده عالی بازیکن سفید حرکت از F6 که واقعا قشنگه، چون هر حرکت با شاه انجام میشه چه بیاد چونه E5 چه بزنه داخل پیاده با حرکت از D7 حمله دوگانه انجام میشه و کار بازیکن سیاه تموم میشه. هدف از F6 هدف این بود که مجبور بشه بازیکن سیاه موزه بزنه که هر کارم میشه و این ستون F بسته بشه که تحت کنترل وزیر نباشه که ما به راحتی حرکت فوق‌العاده از F4 رو انجام بدیم که شاه هر طرف بره چه خونه D4 چه E5 و C5 به دام حمله دوگانه بیفتیم. اگر شاه در C5 بزنه از در E6 و حمله دوگانه، اگر شاه رو ببره به خونه D4 هم باز هم از در E6 و حمله دوگانه و اگر شاه رو برد به خونه E5 هم از در G6 و حمله دوگانه انجام میشه و بازی